حافظخوانی را از خدا رحمتی آموخته بودم. ارواحشان شاد باشد. و این شعر را هم من با یک علم همچون علم دل بهادر ایجاد کرده بودم. باوری دارم که اکثریت شما این سرود را میدونید. در سالهای 80 بسیار مشهور هم بود. سرود چشم سیاهی داری نام دارد در شعر استاد. همه کسا میخوانیم در چشمی سیاه داری، شیرین نگاه داری، ناز و ادای روشن، عشق پناه داری. چشمی سیاه داری، شیرین نگاه داری، ناز و ادای روشن، عشق پناه داری. ناز و ادای روشن، عشق پناه داری. هوای دل کشایه بیا شبم برایم فدا فدا فدایه ای هوای دل کشایه بیا شبم برایم فدا فدا فدایه. چشمی سیاه داری، شیرین نگاه داری، ناز و ادای روشن، عشق پناه داری. چشمی سیاه داری، شیرین نگاه داری، ناز و ادای روشن، عشق پناه داری. ناز و ادای روشن، عشق پناه داری. kurtayı dاری زل بزل داری در لب خود راز دل و بابو سمل داری kurtayı داری زل بزل داری و در لب خود راز دل بابو سمل داری چشمی سیاه داری شیرین نگاه داری باز و ادای روشن عشقی پناه داری چشمی سیاه داری شیرین نگاه داری ناز و ادای روشن عشقی پناه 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 داری. برای یک شعر نوشتن کس هفته ها ماه ها سال ها خون دل میخورد و قول استاد ابوالقاسم لاهوتی او یک رباعی را که از 4 مصرع عبارت است قریب 40 سال نوشته است ولیکن شاعر میتواند که در آمد گپ بیت سراید بیت بداهتن گوید. من هم گاه کوشش میکنم که بداهتن یگان چیزی گویم. سراول پای مردی راه عشقیم در آخر
پایدردی راه عشق. از زنک جنگی دهانی سر شود جنگی جهانی. انا این بیتی که با خودم معقول است. با پاس عشقت صنم با احترام دو دسته با سگی تو میکنم سلام. تشکر. عشقی اول از سرم چون شیر مهتابه گذشت. دیل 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 اما شیر ماهی گشت و با دریای تیزابه گذشت. دیل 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 اما خوابهای عاشقی خود سحر گفتم با آب. دیل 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 اما عشقی اول تشنلم همراه خزابه گذشت. دیل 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 اما از عشقی اول یاد باد و یاد باد دیلمو. خاطری دل از محبت شاد باد و شاد باد دیلمو. زیری دندانی صدف لبچنگ میزد یاری من. دیل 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 اما عشقی اول همچو آهنگی تب و تابه گذشت. دیل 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 اما مستی مست از بوسه های اولین و آخرین. دیل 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 اما عشقی اول چون خماری باده نابه گذشت. دیل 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 اما
اول یاد باد یاد باد دیلمو خاطری دل از محبت شاد باد دیلمو بود و هم بالی پرستوی بهار ابروی یار دیله دیلمو عشقی اول همچو مرغی بختی نایابه گذشت دیلمو عشقی اول با همه افسانه و افسونی خش دیلمو چون خمار بادای نابه گذشت دیلمو چون خیال از سر و از دیدت چون آبه گذشت دیلمو نوروز ای خجسته ترین روزی روزگار نوروز ای برابری روز و شب درود ای جشن آفتابی فیروزی فروغ در سرزمینی دایره بزمی کهنسرو ای جشن آب و آتش و خاک و هوا زهی آیین سبزی سبزه و آینه امید شاگونی پاک و نیکوترین شگون در نوده کبود شکوفایی سفید نوروز ای پیام پگاهی روشنی دروازه های بسته بر رویت گشاده در خانه تکیده خود از غم جهان پیش تو باز سفره روزی نهاده نوروز ای نوید کلنگی نوبهار ای مژده شکوه فروزان لاله‌ای فرخنده پی بیا که براهت زدیم آب نوشیم می برای تو یک دو پیاله‌ای نوروز ای همیشه بهار ای همیشه سبز ای تک درخت روسته تک ریشه عجم سبزیده و شاخ تری خود فراترین گل گل پر از شکوفه از اندیشه عجم از آرزوی بخت هزاران هزار سال می جوشد آرمان تو در خون تاجیکان نوروز زادنامه فرهنگ باخته نوروز زادروزی همایون تاجیکان نوروز زادروزی همایون تاجیکان میخوایم با سرودی تاجیکستان برنامه کنسرتی خودمان را یعنی که سرودخوانی خودمان را اتمام دهیم چون که از همه عزیزتر برای ما وطن است تاجیکستان است با محمد جان سرودی تاجیکستان میخوانیم مرحمت تاجیکستانی دلم امید و ارمانی دلم
ای زادگاهی آفتاب گردون گردانی دلم ای تاجیکستانی دلم امید و ارمانی دلم ای زادگاهی آفتاب گردون گردانی دلم ای سرزمینی مهر من در سینم دیل میزنی آبی چشمت گیرم بسانی روشنی هلال اسانی آذری در دامنی بادی وزان از گوسارت میبرم سوی جهانی بنشان ای تاجیکستانی دلم امید و ارمانی دلم ای زادگاهی آفتاب گردونی گردانی دلم ای تاجیکستانی دلم امید و ارمانی دلم ای زادگاهی آفتاب گردونی گردانی دلم ای مهنی بالای من جز تو در این دنیای دور نبود یگان کالای من یکو اندوهی تو را آخر براهی که کشان از گوسارت میبرم سوی جهانی ای تاجیکستانی دلم امید و ارمانی دلم ای زادگاهی آفتاب گردونی گردانی دلم ای تاجیکستانی دلم امید و ارمانی دلم ای زادگاهی آفتاب گردونی گردانی دلم ای زادگاهی آفتاب گردونی گردانی دلم در خاتمه با حکومت جمهوری تاجیکستان با ریاست اتفاق نویسندگان تاجیکستان با شما صدقاً تشکر میگیم. حکومت جمهوری تاجیکستان یک سلسله بزم‌های نوروزی را راه اندازی کرده است که اینش یکی بود و منو بهادر بعد 30 سال ما 30 سال پیش در اینجا یک بزم شیر و شکر آراسته بودیم و امروز خوشبختانه بار دیگر آراسته شد. تشکر، خوش آمدید.